سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. چند هفته پیش من یه همکاری داشتم توی کلیک با آقای دکتر اصغری در مورد اینکه آیا هر بیماری که درد قفسه سینه داشت لازمه که پرل TNG یا همین قرصای گرد قرمز رنگ رو بذاره زیر زبونش و آسپرین بخوره، که من گفتم نه، این اشتباهه و این کار نکنید. اگر شما بیمار هستید لطفا این کار نکنید. اگه درد قفسه سینه داشتید حتما به پزشک، بیمارستان، مرکز درمانی مراجعه کنید و اگر هم پزشک خانه درمان هستید لطفا هر کسی که درد قفسه سینه داشت سریع بهش آسپرین ندید و پرل TNG ندید. چرا؟ به خاطر اینکه برای درد قفسه سینه ما علتهای دیگه‌ای هم میتونیم داشته باشیم و تو بعضی از موارد مثلا دایسکشن آورت، مثلا زخم معده‌ای که خصوصا پاره شده باشه یا خونریزی دهنده باشه، شما اگر آسپرین بدید وضعیت رو بدتر میکنید و خونریزی رو تشدید میکنید و حتی ممکنه باعث مرگ مریض بشید. در مورد پرل TNG هم تو نوع خاصی از سکته قلبی ممنوعیت نسبی داره و با یک سری از داروها تداخل داره و ممنوع هستش مصرفش. به خاطر همین نباید داده باشه. وقتی هم میگیم ممنوعیت نسبی یعنی بهترین حالت اینه که اون کار رو انجام ندیم، اون دارو رو تجویز نکنیم و فقط اگر مجبور شدیم تحت شرایط خاص با احتیاط تو بیمارستان تحت مانیتور و پایش و زیر نظر پزشک و کادر درمان این کار انجام بشه. حالا دو تا از همکاران اومدن زیر اون پست من رو به چالش کشیدن. یکی از همکارای قلب بود که گفتن نه، در مورد نیترات ها یا همون پرل TNG مشکلی نیست و چرا گفتی ندیم و فلان و اینا، نه بذار بدیم، حالا افت فشارش اونقدر مهم نیست. که خب من نمیدونم واقعا چی بگم، طبق اینکه تو همه رفرنس ها این موضوع ذکر شده و اگر میشه ممنوعیت نسبی داشته باشه واقعا تصمیمش میشه بر عهده پزشک که حالا بیاد ببینه سودش بیشتره یا ضررش بیشتره و باید تحت مانیتورینگ و پایش انجام بشه. این دیگه بر کسی پوشیده نیست که همچین چیزی هست. خب در مورد پرل آسپرین هم یکی از همکاران پزشک عمومی اومدن منو به چالش کشیدن که نه، شما با این حرفت که اومدی گفتی آسپرین نده باعث شدی که ما الان زمان رو از دست بدیم. مثلا یه مریضی سکته قلبی هستش و اینکه ما آسپرین ندیم این زمان رو از دست میدیم و مشکل پیش میاد. عزیزان من، هدف از ساخت این کلیپ این بودش که شما بدونید درد قفسه سینه دلایل مختلفی داره و اگر شما درد قفسه سینه داشتین باید خودتون رو حتما به بیمارستان، به پزشک، به مرکز درمانی برسونید. و در مورد همکاران پزشک هم هدف این بود که بدونید به تشخیص افتراقی های دیگه هم فکر کنید، حواستون به ممنوعیت ها، حواستون به تداخلات دارویی باشه و هر کسی که درد قفسه سینه داشت سریع بهش آسپرین و پرل TNG ندین. و خب این کاملا واضحه که اگر شما مطمئن هستید که مریضتون دچار سکته قلبی شده، بله آسپرین رو باید بدید. من هیچ وقت نگفتم که اگر کسی سکته قلبی بود آسپرین ندیم. خلاصه که گفتم این ویدیو رو بگیرم براتون بذارم و بگم که چقدر ما واقعا مشکل داریم. اینستاگرام و کلا فضای مجازی پر شده از پیج هایی که دارن فالس اینفورمیشن و اطلاعات غلط میدن و جالبه که اونها دیده میشه، مردم استقبال میکنن و متاسفانه توصیه های غلطشون رو انجام میدن. و حالا ما وقتی میخوایم بیایم یه چیز واقعا علمی بگیم، کاربردی باشه و به درد خیلی ها بخوره، حالا مردم عادی گارد میگیرن، هیچی، همکاران خودمونم میان گارد میگیرن. خیلی جالبه واقعا، نمیدونم چی بگم، ولی کاش در مقابل آگاهی رسانی گارد نگیریم. آگاهی رسانی که واقعا علمی باشه و بر اساس آخرین رفرنس های روز دنیا باشه، لطفاً گارد نگیرید. مرسی.